سلام و بالاخره رسیدیم به روزی که قراره با ماشین بریم سفر و تستش کنیم. این ماشین خفن، با من همراه باشید. تست نگیم، بهتره بهش بگیم تجربه سفر با سافاری. اگه خوش اخلاقی یه چیزی راجع به سافاری بهمون بگو. سافاری خیلی ماشین باحالی، من خوشم میاد. اینجا فیلمش میگیری، تکون میدیم بهش، میگیم یعنی ما داشتیم چه لحظه میرم. حالا به سافاری نه دروغ، چون سافاری نمیتونه بره، تویوتا فقط میتونه بره. که از سافاری و پاترول بدم میاد، ولی استثنا این ماشین بد نیست. چنگی به دل نمیزنه ولی بد نیست. Wait a minute. Who are you? سلام، من آرش آروینم و امروز اواخر اردیبهشت ماه سال 1400. ماشینی که کنارم دارید میبینید نیسان سوپر سافاریه و اولین تجربه من برای روندن این ماشین پرقدرته. پرقدرت میگم چون بزرگترین المانی که تو ذهن من آورد توی این 4-5 روزی که من باهاش سفر بودم موتور قبلیش بوده. اگه بخوام براتون مثال بزنم، این ماشین شبیه یه کشتیگیر چغر قد کوتاهه. ماشین هر چهارچرخش فنلوله. برای اینکه بخوای چرخهای جلو رو بیاری توی مدار و دو دیفرانسیل کنی ماشین رو، یعنی هر 4 تا چرخ نیرو داشته باشن، احتیاج به پیاده شدن نداره. شما کافیه دنده کمکت رو انتخاب کنی، خود پولوس ها وصل یا خلاص میشن و مثل ماشینای مشابهش تویوتا مثلا پولوس خلاص کن نداره. اون پیچی که شما برید چرخ رو فعال بکنید، یعنی نیازی به پیاده شدن راننده نداره. ماشین 2 تا کولر داره، یه دونه باک 80 لیتری داره، 2 تا یخچال داره. یعنی یخچال که نه، کول باکس داره. کول باکس میدید سیستمش چجوریه؟ باد کولر از توی این محفظه هم رد میشه. حالا این محفظه برای جلو صندوق داشبورده که شما میتونید کانالش رو باز یا ببندید، و برای پشت یه محفظه است که کنار شیشه سمت شاگرده. ایرادی که این ماشین داره ارتفاعش یه مقدار کمه، با اینکه کیت حرفه‌ای هم زیرش، برند کیتشو نمیدونم، به من گفتم ولی من یادم. باگی که این ماشین داشت به خاطر عدم رسیدگی سیمکشی شیشه بالا براش ایراد داشت. یعنی ما همواره استرس اینو داشتیم که شیشه رو دادیم پایین، با بیچارگی باید بدیمش بالا. حالا من قلقشو تو روز 4 به دست آوردم.
توی تست این سری خیلی به ماشین فشار آوردن. رفته بود تا این پیچ خروشگر رو رد کنه. بله عبور کرد. آفرین. چه خاکی به پا میکنه. آفرین. کمان که میبینید الان کجا، بالای کوه. خودم هم تنها تک ماشین اومدم. انقدر خیالم از این ماشین راحت بود که توی یه دونه شیب 35-6 درجه داشتم تک ماشین میومدم بالا. حست چیه؟ خیلی خوبه که ماشین اینقدر باحال داره میره. جاده‌ای به سوی خدا. و هیچ وقت استرس اینو به دلم راه ندادم که خب مسافرها پیاده شن، اگه ماشین چپ شد چی میشه، چون میدونستم مثل یه تمساح چسبیده به جاده و داره میاد. موتورش TB42 شاید هم TD42، یعنی انقدر نیسان نمیشناسم، شاید هم TV42. 6 سیلندر خطی انژکتوره، نه 6 سیلندر خطی کاربراته. اون مشکلی که من توی تویوتا همیشه باهاش دست و پنجه نرم میکردم، مثل بد روشن شدن صبح، بعد چند بار پدال گاز میزدی، بعد که روشن شد وای میستادی تا گرم بشه، اینا رو توی ماشین ندیدم. حالا اینو نمیدونم که ساسات اتومات داره یا نه. صبح خیلی راحت روشن میشد. توی 3-4 روز گذشته من نیاز به این که بخوام در رادیاتور باز کنم و آبش رو چک بکنم و ندیدم و فقط یک بار کاپوتو باز کردم که ببینم همه چیز سر جاشه یا نه، چون از توی آب زیادی رد شده بودم و لازم بود چک کنم ماشینو. ماشین خیلی ماشین خوشگلیه اگر شبیه پاترول نبود. سوالی مد نظر شما هست خانم؟ من بهتون بگم. خانم مینا کامرامن امروز. چرا بهش میگن پاترول؟ بهش نمیگم پاترول. مثل سمند سورن و سمند مثلا معمولی، جفتشون مال یه کارخونه است، شباهت‌های خیلی زیادی با هم دارن ولی اسمشون فرق داره. اون نیسان پاتروله، این نیسان سوپر سافاریه. اختلافشون توی موتور، سیستم زیربندی و بدنشونه و سال تولیدشون. چون سافاری توی ایران خیلی جا نیفتاده، همه سافاری رو به اسم مثلا سافاری‌های دبی میشناسن. به خاطر اینکه اکثر سافاری‌ها که می‌بینیم ماشینایی هستن که به صورت شخصی یا سفارت‌ها وارد کردن یا آدمای با سلیقه مثلا رفتن یه ماشین از کشور عربی به اسم خودشون وارد کردن. شرکت‌ها این ماشین رو وارد نکردن. مثل پاترول نبود که بیاد پارس خود رو تولیدش بکنه. نسبت به وانت تویوتا که سری قبل باش سفر کردی احساس می‌کردم با این خاطر جمع‌تری. بله 100%. چون تجربه تویوتا رو داشتم. تویوتا خب خیلی وقتا به من حال داده، یه جاهایی هم بهم استرس داده. اون استرس به خاطر این بود که به من هشدار میداد که ممکنه خراب بشم و این استرس همراه من بود تا برسم به مکانیکی. توی این ماشین یا به من هشدار داد من زبونشو نمیفهمیدم یا هشداری وجود نداشت. به خاطر همین آره خیالم توی این سفر خیلی قرص‌تر بود. دیدی که جاهای عجیب غریب تری هم رفت. بی بچه اینجا یه جوریه، من مثلا همین الان عکساشو میبینم باورم نمیشه اینجا. تو من میدیدم که خیالت راحت‌تر میای، استرس نداری، شیب میای، کوه میری. اصلا کجا میرم؟ کوه و شیب. آها. بدون هیچ استرسی. بله. سافاری یه اعتماد به نفس خاصی داشت که من دوستش داشتم. به نظرت نرمتر نبود؟ چرا؟ ماشین نرمیه. کلا ماشینای فنرلول نسبت به بقیه خیلی نرمتر. اینم خب نرم بود، هم توی جاده هم توی آفرود.
میشه گل سجاده رو کارا بهتر میشه گل سجاده رو واسه نداره زمستون میره پشتش. به نظر من حتی قدرت موتورش هم بیشتر بود. بله. You serious? از بچه‌ها اینجا بحثمون رو میبندیم تا ما بریم سفر رو تموم کنیم و فیلم نهایی رو تو تهران میگیرم. اینجا جا داره که از امیر اسلامی تشکر کنم که به من اعتماد کرده، ماشین خفنش رو که به قول خودش تو ایران یه دونه هست که انقدر سالمه تا قبل از اینکه من بیارمش سفر. علمکوهو بگیر، علمکوهو بگیر، ای به من سپورت تا بتونم ازش این فیلم رو بگیرم. اگه فکر میکنید لازم بود راجع به قسمتی حرف بزنم و نزدم، حتما زیر این فیلم برام کامنت بذارید. مرسی. بیارش. بیا بریم. وایسا همینجا آرش. این تست ماشین سافاری انجام شد. خب برگشتیم از سفر. 1500 کیلومتر سفر کردیم. بذارید از اولین روز شروع کنم. روزی که امیر اسلامی ماشین رو به من داد، من یه سوال کوچیک پرسیدم راجع به قیمتش. قیمتش توی بازار امروز با اتاق 100 تویوتا مدل 2001 تا 2007 برابری میکنه. خب تو ذهنم میارم که ماشین 1990 چرا باید هم قیمتی ماشین 2000 خورده‌ای باشه؟ با موتور 4500 انژکتوری، موتور 4200 کاربراتوری. تو ذهنم چون این ماشین مدل 1990 بود، باید با اتاق 80 تویوتا مقایسهش میکردم. میگم تویوتا چون من خودم عاشق تویوتا هم، همه مدلاشو داشتم و حالم از نیسان زیاد خوش نبود.
ما اومدیم با اتاق 80 تو سفر مقایسهش کردیم. خب این ماشین از اتاق 80 خیلی بهتره، موتورش قوی تره. موتور این ماشین از 4500 انژکتوری که من داشتم روی ماشین خودم بستم، هم شتابش بیشتره هم قدرتش بیشتره. نمیدونم استهلاکش چجوری باشه چون من به استهلاک نرسیدم. این 1500 600 کیلومتری که باش روندم موتور اذیت نکرد، نه صدایی داد، نه هشداری داد، نه داغ کرد و خیلی کار زشتی کردم، اما مجبور بودم برای اینکه این ماشین رو تست کنم توی جاده خلوت با سرعت 195 کیلومتر در ساعت روندمش. نمیگم خیلی استابیلایزر بود، خیلی چسبیده بود به جاده چون سرعت هم 195 تا بود، طبیعی بود که تکون داشته باشه، اما خیلی راحت رفت و باز هم میتونست بیشتر بره چون کیلومتر ماشین 180 تا بیشتر نشون نمیده. جی پی اس من 195 رو نشون داد. من یه اسم گذاشتم واسه این ماشین و تشبیهش میکنم به سوسمار، به خاطر اینکه خیلی باحال چسبیده به آسفالت و جاده. شایدم به خاطر اون تصویری که من از توی آینه ماشین میدیدم که همیشه لاستیک عقب از درا زده بیرون، این شکلیه. یه تشبیه دیگه واسهتون بگم، اگه بخوام اتاق 100 رو با این ماشین مقایسه کنم، اتاق 100 یک تکواندوکار قد بلند خوشتیپه با موهای خامه‌ای و شغل توی شرکت کامپیوتری پشت میز میشینه و کچلوار کروات. این ماشین نه، یه کشتیگیر قد کوتاه شاگرد مکانیکی هم هست با دستای سیاه و چغر که خیلی کارا از دستش برمیاد. ممکنه نتونه دلبری بکنه با موهای فوکولیش ولی توی قدرت از اون تکواندوکاره کم نمیاد. در نهایت نقطه ضعف اصلی این ماشینه که خیلی‌ها فکر میکنن پاتروله. برای من که کارم مدیا جذاب نبود. من دوست دارم همه بدونن سافاری سوار میشم، بهم نگن پاترولا چند. مثلا تو پمپ بنزین من گفتم پاترولا چند میسوزونن. تا شیب 32-3 درجه شما فرض کنید 35 درجه من ماشین رو به کج بردمش. اون طرفی که دره اون سمت بود، سمت شاگرد بود، اصلا نمیترسیدم، ولی برعکس جاده رو رفتم خیلی شیک رفتم، ولی موقع برگشتن وقتی که دره سمت چپم بود و اینا خیلی ترسیده بودم، یعنی همش خدا میکردم که زودتر رد بشیم از اون قسمت و اینا. برای خود من خیلی جالب بود این ماشین، بدونید که حتی یک بارم لاستیکاش هرزگردی کنه شاید به خاطر مهارت خودم بود، نمیدونم. با دنده یک سنگین خیلی راحت رفتیم و یکی از قلل رو فتح کردیم. حالا فیلمش رو الان قانونا اگه آقا مهیار ادیتورمون حوصله داشته باشه، الان که من دارم حرف میزنم باهاتون داره فیلمی رو نشون میده که با درون دارم بالای قله دور ماشین میچرخم. مصرف ماشین رو من محاسبه کردم، توی این سفری که رفتم 200 لیتر بنزین سوزوندم. نمیشه دقیق گفت که چقدر مصرف کرده چون اکثر جاده‌ای که من رفتم من به خاطر محدودیت‌های تردد از کوه رفتم، از اتوبان قزوین آسفالت رو بوسیدم گذاشتم کنار تا مثلا نزدیکای رشت، یعنی کل مسیرم توی فیلمایی که تایم لپس گرفتم میتونید ببینید همش خاکی بوده و توی خاکی هم با دنده 1-2 پیچ سربالایی کمک سنگین و سبک. سافاری ها ماشینایی که سوپر سافاری یعنی پاترولی که گلگیر کپل انداخته رو اصلا راجع به پاترول حرف نمیزنیم امروز، همش راجع به سافاری. پاترول اینجاست، سافاری اینجاست، تویوتا اینجاست. شما میتونید سافاری بخرید با 400 میلیون تومان تا مثلا 2 میلیارد تومان. من از قیمت‌ها واقعا بی‌خبرم. اما این ماشین به خاطر خیلی المان‌هایی که داشت، تمیز بودنش، نمیدونم از اون سپرهای جینگولی داره که عربا خوششون میاد، با همه اینا که بیشترش من نمیدونم، اینا رو خود آقای اسلامی میتونه راهنمایی کنه. به خاطر اینا قیمتش زیاد شده و اصالتش، سندش، اینکه مال سفارت بوده، اینا همه توی بالا رفتن قیمت این ماشین. خب ماشین خیلی گرونیه، تو بالا رفتن قیمت این ماشین تاثیر داشته. ولی شما میتونید ماشینی که شبیه اینه، حالا یه خورده دل و رودش و سندش اینا فرق داره، با 700 تومان بخرید. در نهایت شما کسی رو میبینید که سوار این ماشین میشه که براش اصالت مهمه، براش مهمه که یک ماشین قدرتمند، مثلا بذار یه مثال دیگه بزنم، یه سامورایی میتونه با سیخ کباب هم یه نفر رو بکشه ولی ترجیح میده یک
شمشیر آبکاری شده از ورشو بروجرد سفارش بده. میدونید که بروجرد یک شهریه که در تزیین ورشو و این چیزا خیلی ید طولایی داره. امیدوارم که این فیلم به دردتون بخوره. هی نگید آرش داره تعریف میکنه. من سعی کردم فقط عیبای ماشین رو بگم بهتون. تو 5 ثانیه آخر فیلم تیر خلاص رو به سافاری و نیسان بازا میزنم و میبینید که این ماشین با این قدرت، با این زیبایی، با این رنگ توسط یک تویوتا از برف بیرون میاد. No one's gonna save you! Big Juicy will! خب اینجا یک چالش میخوام داشته باشیم. من ببینم این ماشین اگه یه چرخش بره تو برف چجوری میشه؟ تو رو خدا گیر نکنی. گیر کرد فکر کنم. همین اسم این سافاری که نمیره چرا تو برفا گیر کرده. درسته برفش زیاده ولی نباید گیر میکرد. اگه تویوتا بود میرفت اینجا. خداحافظ.